دوستان حیات عزیز السلام علیکم. بسیار خوش آمدین به آشپزخانه نوری علی. امروز من بر شما نشان میدم طریق پخته کردن منتو. خدا کنه که از ویدیوی من لذت ببریم و استفاده کنیم. برای پخته کردن منتو البته ما شما ضرورت داریم برای 1.5 پوند گوشت کوفته، تقریبا در حدود 7 یا 8 دانه پیاز، سیر تازه، مرچ تازه، گشنیز تازه. همچنان ما ضرورت داریم به نمک حسب ذائقه خود شماست. ضرورت داریم به 1 قاشق زردچوبه، ربع بانجان رومی، مرچ سیاه البته تقریبا به حدود 2 یا 3 قاشق، مرچ خشک تند به نظر به خواهش خود شما 1 قاشق و همچنان از گشنیز خشک استفاده میکنیم، نانای خشک و همچنان از تقریبا 1.5 پوند ماست من اینجا دارم و 100 گرم دال نخود. و به خاطر جور کردن منتو امروز ما از خمیر تیار شده از بازار گرفتیم استفاده میکنم. خدا کنه که خوشتر بیاد. کردن از این غذا 2 مرحله داره. مرحله اول که باید ما دال نخود خود پخته کنیم. دال نخود بسیاری در هوا جوش میتن مندازن در سر منتو، مگر من ایره قورمه میسازم و بعد از او در سر منتو خود مندازم. حال ما در قدم اول دال نخود میخوایم که جوش بتم تا که دانهایش نرم شود و بعد از او من ایره قورمه میسازم. در اینجا من باید که دال نخود قورمه بسازم. البته برای پخته کردن قورمه من ضرورت دارم برای روغن و پیاز و بعد از اون مواد دیگر رو براتون نشان میدم. پیاز در حالت سرخ شدن است. حالا ما تقریبا 2 دندان سیر ما اینجا میده کردیم در بین ازی مندازم. و همچنان نیم قاشق تامپوری رو به بانجان رومی دهیم مندازیم. و تقریبا 1 قاشق خورده چایخوری زردچوبه، نمک به قدر ضرورت، والا دال نخود که من جوش داده بودم حالا ازی سالن خود مندازم. والا من تقریبا 1 پیاله یا 1 کاسه آب اضافه میکنم و اینو میمانم تا دانهش خود خوب نرم بسازم. البته کوشش کنید که بسیار سافت یا نرم نشه، کمک درشتر باشه. در قدم بعدی دوستان عزیز من میخوام پیاز در ماشین میده کنم. البته اگر شما در ماشین دسترسی ندارین میتونین همراه کارد و یا بعض ماشین های دیگه پیاز میده بسازید. دوستان عزیز باید تذکر بدم که پیاز بسیار زیاد میده نمی کنیم به خاطر که او میکشه، فقط به شکل جوکوی. البته ما اینجا سیر و مرچ تازه را همراه چند تا پیاز میده کردیم، البته تقریبش پیازهای دیگر رو میده میکنم. والا ما تقریبا 1 قاشق تامخوری ما روغن مندازم در بین دیگ و امی کوفته که ما به شما نشان داده بودم بالای روغن انداخته میخوایم که سرخش کنم. حال گوشت تقریبا رو به سرخ شدن است و ما تقریبا 1 قاشق کلان تامخوری مرچ سیاه که البته مرچ سیاه و گشنیز خشک یگانه مساله منتو است در بین از گوشت خود اضافه میکنم. حالا وقت رسیده که ما پیازهایی که از ماشین کشیدیم همراه مرچ تازه و سیری رو بالای از گوشت اضافه میکنم و خوب ایره مکس میکنم همراه گوشت.
وقتی که پیاز به همراه گوشت مکس کردین یا مخلوط کردین تقریبا به مدت 5 دقیقه این خوب مکس میکنین همراه گوشت و بعد از او پس میکنین. در غیر از او پیاز باز او میکشه. دوستان عزیز، من نمک من وعده آخر مندازم به خاطر که اول اگر نمک بندازیم باز پیاز خود نرم میسازه او میکشه. از خاطر من نمک پسان مندازم. البته انداختن نمک به قدر ضرورت خود شماست که چقدر میخواین استفاده کنید. الوقت رسیده که من قالب‌ها را سپری میکنم. البته امرای کوکینگ آیل و یا میتونین امرای برش همچنان قالب‌ها را چک کنید. البته تقریبا از این موادی که جور کردیم برای منتو فقط در یک قاشق و یا کمتر از یک قاشق در بین از رب یا نانا میمانم. حالا این مواد که بر منتو ما جور کرده بودم داخل از این خمیران ماندیم و این را میخوام که خوب بسته کنم تا که موادی که داخلش هسته صحیح پخته شود. البته این شکل منتوست. البته بسته کردن منتو را همگی ما شما یاد داریم. در کوشش کنید که بغلش خوب بسته شود. حالا اول که ما برای منتو مانده بودم جوش آمد و منتوهای ما همگی را من پر کردم و بالای آب میمانم و این را در مدت تقریبا 25 الی 30 دقیقه جوش میدم. البته وقتی که جوش دادم چون 2 دانه قالب است، اول قالب زیر میمانم و از او بر 15 دقیقه بعد قالب زیر بالا میمانم، بالا را پایان میمانم تا هر دو قالب به یک تناسب پخته شود. دوستان عزیز، در منتو پخته شد. تقریبا مدت 30 دقیقه میره جوش دادم، یعنی 15 دقیقه قالب اول، 15 دقیقه قالب دوم، البته تا بالایش کردم. حالا وقت رسیده که من منتو را میکشم در غوری و باز نشان میتم که چه قسم آمده. و این ماست است که من همراه سیر مخلوطش کردم، یعنی مکسش کردم. یک چند قاشق در زیر غوری یعنی در زیر منتو مندازم و باقیش باز در سر منتو مندازم. و حالا باقی مانده ماست در سر منتو مندازم. و همچنان از مرچ خشک، البته یا نظر به خواهش خودتان است که استفاده میکنین یا نه. و من دو خاطره که قورمه ساخته بودم در بالای منتو اضافه کردم و همچنان از نانای خشک برای خوشبویی ساختن و مزه بهتر منتو استفاده میکنم. و من همیشه در بالای منتو خود یک کمک روغن مندازم. البته روغن به همراه نیم قاشق زردچوبه داغ کردیم و در بالای منتو مندازم. البته این اپشنال است، میتونین که خوش دارین بندازین، اگر خوش ندارین استفاده نکنین. و حالا نوبت میرسه به گشنیز تازه که هم برای دیزاین منتو است. دوستان عزیز، این بود منتویی که امروز ما بر شما پخته کردم. خدا کنه که از ویدیوی ما استفاده کرده باشید و از پخته کردن منتو با فامیل عزیزتان لذت ببرید. انشالله تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خداوند کریم میسپارم. خداحافظتان.